اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، ثم اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادران و خواهران و بینندگان و شنوندگان محترم. الحمدلله که ما و شما از کتابی بیدون از علمی سرف ما و شما 6 درس گرفتیم و حالا باشد درس هفتم را بنده میخواهم به سمع شما برسانم. کتابی بیدون درس امروزه ما و شما درس هفتم. خب موضوع درس ما و شما معلوم فعل ماضی است. موضوع درسمان معلوم فعل ماضی است. درس گذشته ما و شما اشتقاق های 12 گانه را گرفتیم که یکمین اشتقاقش چی بود؟ فعل ماضی، یکم ماضی بود. اکنون اون ماضی به دو قسم تقسیم می شود. فعل ماضی به دو قسم تقسیم می شود. قسم یکمش معلوم فعل ماضی است، معلوم فعل ماضی. و قسم دیومش که درس آینده انشاءالله خواهیم گرفت اون مجهولی فعل ماضی است، اینش باشد معلوم هست. اکنون دقت بتید که حالا ما و شما درس گذشته یادتون باشه گفته بودیم که معلوم فعل ماضی همگی چند صیغه دارد؟ 14 تا 14 صیغه دارد. اون 14 صیغه چی است؟ اکنون صاحب کتاب میبینیم که چی میگوید؟ میگوید معلوم فعل ماضی که درباره فعل ماضی صحبت میکند. اولا معلوم فعل ماضی، معلوم فعل ماضی را 14 مثال است. 14 مثال همون صیغه های گفتگیمون. معلوم فعل ماضی 14 مثال است، 14 صیغه است. اکنون این 14 صیغه به 3 قسم تقسیم می شود. اون قسم ها اینجا هست، اینها را شما دقت بتید. اون 3 قسم این است: قسم یکم، اینش قسم دوم، اینش قسم سیوم. این را میگن 3 قسم. دقت بتید. اکنون میگه که 6 غایب را بود. این غایب است، قسم یکم غایب. 6 تا برای غایب است، این 2 تا 4 تا 6 تا. این رد همش برای کی است؟ برای غایب است که 2 تقسیم می شود. و 6 مخاطب را بود. این مخاطب است و 2 تا 4 تا 6 تا. این 6 تا برای مخاطب است. و 2 حکایت نفس را بود و این 2 برای متکلم است. حکایت نفس، متکلم، هر دوش یک معنا هست. پس ما و شما درس گذشته معنای غایب، معنای مخاطب، معنای متکلم را گرفتگی بودیم. خب اکنون بیان میکند شیخ صاحب کتاب میگه اون 6 که غایب را بود 3 مذکر را بود و 3 مؤنث را بود. اکنون 6 تا غایبی که ما و شما میگیریم اون 6 تا غایب رو به 2 قسم تقسیم میشه. ببینید قسم یکم این برای کی است؟ برای مذکر. این 6 تا برای مذکر است. این 6 تا برای کی است؟ این 3 تا برای مذکر است و این 3 تا برای مؤنث. این 3 تا برای مؤنث. 3 تا برای مؤنث، یعنی که این 3 تا برای غایب مذکر است و این 3 تا برای غایب مؤنث است. اینجا 6 تا مخاطب برای مذکر است و 3 تا و این 3 تا دیگر برای مؤنث است و این باشد مذکر و مؤنثش فرق ندارد که حالا ان شاء الله این رو به تفصیل میگیریم. اکنون میگوید که اون 3 که مذکر را بود. اکنون ما حالا شروع میکنیم در تفصیل، به تفصیل خواندن این مسئله ها. شروع میکنیم از این عباره. اون 3 که مذکر را بود. اون 3 تا مذکر چی است؟ خوب دقت بتید. میگه ضربه. کلمه ضربه این هست. ببینید ضربه. ضربه ترجمهش چی است؟ ضربه ترجمهش زد و مرد در زمان گذشته صیغه واحد مذکر غایب معلوم فعل ماضی. این زد و یک مرد در زمان گذشته. فعل ماضی که هست، فعل ماضی برای خاطر میگم در زمان گذشته برای یک مرد است. دیدید؟ ضربه.
اینجا ما یگان چی تغییرات نکردیم. ما گفتیم که از مصدر 12 چیز استفاده میکنن. مثلا ضربن مصدر اینه، ضربن. پس در ضربن فقط حرکت ها را تغییر دادیم خلاص. انا اکنون این یک مرد بود. اگر دو مرد باشه زدن ویها دو مرد چی خیلی میگوییم؟ میگوییم که ضرب. ضرب ترجمهش زدن ایشان دو مرد در زمان گذشته صیغه تثنیه مذکر غائبین معلوم فعل ماضی. اکنون حاضر اینجا ما میگیم ضرب زدن ویها دو مرد. همون دو مرد در کجا زدن خوب معلوم شد. ضرب زد و یک مرد. لیکن ضرب زد اما دو را از کجا گرفتیم؟ دو میگیم انا همین الفی که دیدید با رنگ سرخ نوشته کرده هستم تا اینکه فرق کنید. یعنی انا همین الف در آخر این در اومد شد دو کس. اگر الف شب بگیره میشود ضربه میشود یک کس. الف همونده میشود دو کس. دو ضربه زدن دو کس. و سیومش چی؟ این دو مرد و مردها باشه چی؟ جمع مردها. میگه که ضربو زدن ایشان همه مردان در زمان گذشته صیغه جمع مذکر غائبین معلوم فعل ماضی. اکنون اینجا ضرب این هر ذات و ر و ب معنای زدن است، زد. اما همه مردان رو ما از کجا گرفتیم؟ اینمی واو. اینمی واو که در آخرش هست که الف همراه کردیم شد دو کس. واو همراه میکنیم در آخر این ضربه. ببینید آخر بعد ب حرف واو که نوشتیم میشود همه مردها. میشود چی؟ همه مردها. اکنون این الفش چی است؟ این واوش واو جمع بوده است، یعنی همه مردها. الف چی است؟ این الف فارقه میگویند به خاطر اینکه واو جمعی مذکره، یعنی ضمیره. یعنی همه مردها. این واو در همین معنا را کرده است که همه مردها. ضربه این زد همه مردان، اینمی واو گرفتیم یعنی زدند همه مردان. خب این سه تا برای غایبی کی بود؟ برای غایبی مذکر. اکنون میگذاریم در قسم دوم. اون سه که صاحب کتاب میگوید اون سه که مؤنث رو بود. انا که اون سه تا که 1 2 3 این سه تا که برای مؤنث غایبه هست، یعنی زنی که در پیش ما نیست. غایبه گفتم دیدیم درس گذاشته غایبه است. یکمش چی است؟ ضربت. ببینید ضربت ترجمهش زد و زن در زمان گذشته صیغه واحده مؤنث غایبه معلوم فعل ماضی. اکنون ضربت زد و یک زن. ببینید این همین تی که میبینید همین دلالت میکند که همون میزدگی زن است. این تی را تی تانیثش میگن، علامت تانیث، یعنی فاعل مؤنث است. پس همین تی بیان کرده است که همون زدگی آدم زن بود. این در بالا نگاه کنید این تی ندارد، هر دوش یک خیل است. این ت دارد، این ت ندارد. پس ت نداشته باشد یعنی زدگی مرد است. اگر ت داشته باشد زدگی کی است؟ زن هست. زدگی زن است. این ت دلالت به زن بودن زننده میکند. فاعل مؤنث است، زن هست. بعد از این دویمش ضربتا زدن ایشان دو زن در زمان گذشته صیغه تثنیه مؤنث غایبتین معلوم فعل ماضی. اکنون ضربتا زدن ایشان دو زن. این ت همین ت است. این الف این الف است. یعنی که زدن دو زن ما از کجا گرفتیم؟ از این الف و ت. این الف ت دلالت میکند که همین زدگی ها دو زن بوده است. اگر ت شب بگیریم الف شب بمونیم رنگی بلوگی میشود دو مرد میشود. ت را در بین ب و الف موندیم معلوم میشود که زدگی ها دو تا زن بودگی است. یعنی زدن و ایها دو زن. دو زن از کجا گرفتیم؟ دو زن زدگی است. از نمین تا. نمین تایی که میبینید دلالت میکنه که دو زن. خب بعد این ضرب نه این معنیش چیست؟ زدن ایشون همه زنان در زمان گذشته صیغه جمع مؤنث غایبات معلوم فعل ماضی. اکنون ضرب نه زدن ایشون همه زنان، زدن ویها همه زنها. اکنون همین که ما میگیم که ویها همه زنها، همین ویها همه زنها چیست؟ این همین نون، این همین نه یعنی ویها همه زنها. چطوری که نه واو بود ویها همه مردا، اینجا این نون معناش همین است که ویها همه زنها. ضرب نه زدن ویها همه زنها، زدن ویها همه زنها. خب انا اکنون این 6 تا غایب بود، 3 مذکر و 3 تا دیگه چی؟ مؤنث.
این سه تا مؤنث هم به آخر رسانیدیم. خب اکنون میگذاریم در مخاطب. اولا شروع میکنیم سه تای مذکر، این بالاگوش مذکر و اینش مؤنث است. خب شروع میکنیم مذکر رو. چی میگوید؟ صاحب کتاب میگوید که آن شش که مخاطب را بود، این مخاطب است، این شش تا است. ببینید سه تا در بالا، سه تا در پایان، شش تا مخاطب. اکنون این را بیان کردن شروع میکند. میگه آن شش که مخاطب را بود، سه مذکر را بود، این سه تا بالا برای مذکر، برای مرد است، و سه مؤنث را بود و این سه تا برای کی است؟ برای زن است. این سه تا برای زن هاست. اکنون چی میگوید؟ اون سه که مذکر را بود، اکنون میگه که اول سه تا مذکر را بیان میکنم، یعنی سه مذکری مخاطبی معلومی فعلی ماضی را بیان میکند. میگوید که ضرب تا ترجمهش چیه؟ زدی تو مرد در زمان گذشته صیغه واحد مذکر مخاطب معلوم فعل ماضی. اکنون دقت بدید، ضرب تا این دا داره و به همون زدنه، زد. اما زدی تو مرد، تو مرد چی است؟ این همی تی. همین اگر ما تا بگیم میشود زدی تو مرد. ضرب تا زدی تو مرد، تو مرد این همی تی است. ببین به حرف سرخ جدا کرده هستم. این ضرب اما زدی، زد. تا یعنی تو، زدی تو. این یکمش. دوم بعد از این یعنی دو مذکر باشد، دو کس باشد در اوپر، زدی تو یعنی کسی در پیش، مخاطب گفتیم کسی که در پیش مون است، طرفی او گپ زده سیم. زدی تو یک مرد اگر یک کس باشد. ضرب توما، زد شما. ببینید ترجمه است، زد شما دو مرد در زمان گذشته صیغه تثنیه مذکر مخاطبین معلوم فعل ماضی. اگه دو مخاطب است، دو کس. ضرب توما، زد شما دو کس. ببینید اهمیت بدید، ضرب همون معنای زدن، لیکن شما دو کس از کجا گرفتیم؟ عینه توما، یعنی سه حرف دلالت میکند که شما دو کس، ت و میم و الف. ضرب توما، زدید شما دو مرد، کسی که در پیش است دو کس زدگی باشد میگید که میگن ضرب توما، زدید شما دو کس در زمان گذشته معلوم فعلی ماضی. خب این دویمش بود. سومش چی؟ ضربتم، ضربتم زدید شما همه مردان در زمان گذشته صیغه جمع مذکر مخاطبین معلوم فعل ماضی. اکنون این جمع است، مخاطب کس در پیش ما مردها باشد، یعنی زیاده دو کس، سه کس، پنج کس، ده کس باشد، چی میگیم؟ ضربتم زدید شما همه مردها. همین کلمه همه را از کجا گرفته است؟ یعنی توم، این کلمه توم معناش همه است. این ضرب زد، زدن، توم شما، ضربتم زدید شما همه مردها. این توم معناش چی بود است که شما همه مردها. خب این مخاطب خلاص شد، این یک مرد، این دو مرد، این جمعی مردها. اکنون بعد از این میگذاریم در مؤنث. مؤنث همچنین باز یعنی که برای زنها، برای زنها باز ما یک تگش اول میخونیم. ببینید ضربتی، صاحب کتاب میگه که اون سه که مؤنث رو بود. اکنون سه تا مذکر بود کردیم، مذکر غایب مخاطبه. اکنون سه تا دیگه چی را میخونیم؟ سه تا دیگه مؤنثی مخاطبه میخونیم. اکنون دقت چی میگه؟ میگه که ضربتی، ت را اهمیت دید، ت این ت ساکن است، در آخر رو میگیم این ت فتحه دارد، این ت کسره دارد. ضربتی، ضربتی ترجمه چی است؟ زدی تو زن در زمان گذشته صیغه واحده مؤنث مخاطبه معلوم فعل ماضی. این همین ضربتی زدی تو یک زن، ضربتی زدی تو یک زن. پس همین کلمه یک زن را از کجا گرفتیم؟ تو یک زن را این همین تی. اگر تا بگیم تو یک مرد، اگر تی بگیم تو یک زن. ضربت زدی تو یک مرد، ضربتی زدی تو یک زن. خب این یک زن بود. بعد از این چی؟ ضربتما ترجمهش زدید شما دو زن در زمان گذشته صیغه تثنیه مؤنث مخاطبتین معلوم فعل ماضی. این توما رنگ این توما هست، هرش یک خیل است. ضربتما یعنی که دو مرد هم باشد میگیم که ضربتما زدید شما هر دی مردها. اگر دو زن هم باشد میگیم ضربتما زدید شما هر دی زنها. یعنی در دو تگه فرق نمی کرده است، لیکن یک تگه را بینید فرق می کرده است، تا تی. خب اکنون جمعش چی است؟ ضربتن،
ضربتن معنیش چی است؟ زدید شما همه زنان در زمان گذشته سیغه جمع مؤنث مخاطباتی معلوم فعل ماضی. انا ضربتن، ضرب زدن و معنی زدن گفتیم. تن معنیش همه زنها. چطور که در اینجا بود؟ همه زنها برای غایب در پیشمون نباشد. نه که در پیشمون باشد تن میگوییم. ضربتن شما همه زنها. اینجا باشد ویها همه زنها. اکنون این همین تن گفتیم شما همه زنها. ضربتن زدید شما همه زنها. اینجایی که با سرخ نوشتیم برای دلالت کند که این ضمیر است. هر کدامش که به حرف سرخ نوشتگی هستم اونها چی هستن؟ ضمیر هستن. یعنی که اونم زد یک کس یا دو کس یا جمعش روپرود باشد، یعنی مخاطب باشد یا غایب باشد، مخاطب باشد، متکلم باشد، انا اینها را بیان میکند این رنگ‌های سرخ. خب اکنون 6 تا مخاطبم به آخر رسید، 3 تا مذکر و 3 تا مؤنث و 2 تا آخرشون، یعنی که این 3 تا 6 تا شد، این 3 تا قطع این 3 تا 6 چند شد؟ 12. ما گفتیم همگی چند تا است؟ 14 تا. اکنون از 14 12 تا بگیریم چند تا مونده؟ 2 تا. اکنون 2 تا دیگه‌اش مونده. خب دقت بدید. این 2 تا برای کی؟ برای متکلم است. اون 2 که حکایت نفس را بود. یعنی اون 2 تا که برای متکلم است. اون 2 که برای متکلم است. چی میگوید؟ میگوید که ضرب تو. ببینید ضرب تو یعنی زدم من. ضرب تو زدم من. ترجمهش زدم من مرد یا زن در زمان گذشته صیغه واحد متکلم معلوم فعل ماضی. ببینید ضرب تو زدم من. پس وزیر من میگم که ضرب تو یعنی زدم من. یا زنم باشد میگه ضرب تو زدم من. پس در متکلم مردانه و زنانه فرق نمی کند. مردانه و زنانه فرق نمی کنند. که در اینجا این برای مردها بود، اینش برای زنها. این برای مردها بود، اینش برای زنها. اما اینجا نه، مرد و زن یک خیل میگه ضرب تو زدم من. مردم باشه میگه ضرب تو زدم من، زنم باشد میگه ضرب تو زدم من. پس ضرب زدن، تو انمو من، کلمه منی که میگیم انمین تو است، من. خب آخرینش ضرب نه. ترجمهش زد ما همه مردان و یا همه زنان در زمان گذشته صیغه متکلم مع غیر معلوم فعل ماضی. ببینید ضرب نه، این همین کلمه نای را که میبینید انا همین نا دلالت میکند که ما همه. ضرب زدن، نا ما همه. پس ضربنا زد ما همه مردان یا همه زنان. اینه که مرد و زنم میگوید که ضربنا. اگر بسیاری مردا باشن میگوید که ضربنا زد ما. زنها هم بسیاری باشن میگن ضربنا زد ما. یعنی که چطور گفتیم در متکلم مردانه و زنانه فرق نمی کند. پس این بود درس هفتم ما و شما و این بود 14 صیغه معلوم فعل ماضی. اکنون شما دقت بتید، اگر ت در آخرش بیاید ساکن داشته باشند پیش ت فتحه دارد. این ت را ضمیر نمیگن، یعنی تو گفته این ت را نمیگیم ما یا که وی نمیگیم. این ت را میگیم دلالت میکند که همین زننده زن است و بس. این حرف است، این را میگیم حرف. اما با این ت که میبینید این ضمیر است، یعنی تو میگیم که ضربت زدی تو، این تو این همین ت. ببینید اگر تا کنیم تو مرد می شود، اگر تی بکنیم می شود تو زن، اگر تو بکنیم می شود من. دقت بدید. اگر از نمونه حرکتاش بگیریم، اگر حرکتاش که گرفتیم اگر دیگر میتونیم ما هر کدامش بخونیم. دیگه کنید اهمیت بدید. وقتی از ما حرکتا اینا میگیریم دیگر اینها همش یک نمود هستند. اینها را دیگر خودمون باید از معنا مثلا در زبان کتابای عربی را که میخونیم حرکت ندارن. ببینید به حرکت است. اکنون از کجا ما این را فرق کنیم؟ نگاه میکنیم معنا را از معنا چیکارش میکنیم؟ فرقیتش بیان میکنیم. اگر ضربته باشد زدی تو، ضربتی باشد زدی تو زن، ضربتو باشد زدم من مرد یا زن. پس این بود 14 صیغه. پس این 14 صیغه را شما باید از یاد بکنید، حفظش بکنید. به مثل نام هاتون مثلا که شما دقت بتید این 14 ترکی مثلا گفتنش یاد بگیرید. ضرب ضربا ضربو، ضربت ضربتا ضربنا، ضربتا ضربتما ضربتم، ضربتی ضربتما ضربتن، ضربتو ضربنا. یعنی که این ضمیرهایی که ماندگی هستیم اینها را در آخرشون چیکار میکنید؟ همراه کردن میگیرید تا اینکه صیغه ها تغییر یافتن بگیرد، تا اینکه معناها برآمدن بگیرد.
همینطور مثلا قتله را اگر گفتید میگوید که قتله، قتلا، قتلو. ببین قتله یکون چی خوش نمیکنیم، قتلا الف خوش میکنیم، قتلو واو خوش میکنیم، قتلت تیرا خوش میکنیم، قتلتا تیرا قطعی الف خوش میکنیم، قتلنا نون خوش میکنیم، قتلتا تیرا خوش میکنیم، قتلتما تما را خوش کردیم، قتلتم تما خوش کردیم، قتلتی تی را خوش کردیم، قتلتما و تما را همچنین خوش کردیم، قتلتن و قتلتو قتلنا. در آخرش نمی حرکت را موندن میگیریم. پس شما می توانید که همین پیش از همین فعل بمونید، هر فعلی که باشد. مثلا منع را بگیرید بمونید، منع، منع، منعو یعنی منع کرد، باز داشت. یا مثلا ذهب را بمونید، ذهب، ذهبا، ذهبو تا آخرش بگویید. میرد بگوید تا اینکه در ذهنتون همین چیز بشیند. مثلا ذهب را آخرین بار بگو، به همین درس به پایان میرسانم. ذهب، ذهبا، ذهبو، ذهبت، ذهبتا، ذهبنا، ذهبت، ذهبتما، ذهبتم، ذهبتی، ذهبتما، ذهبتن، ذهبتو، ذهبنا. به همین 14 صیغه معلوم فعل ماضی با آخر رسید. ان شاء الله درس آینده مجهولی فعل ماضی را که 14 صیغه دارد میگیریم. فقط همینجا بعضی حرکت ها را تغییر میتیم. ان شاء الله درس آینده خواهید دید که چی چیزها را ما تغییر دادیم و چی دیگرگونی ها ما در این وارد کردیم. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و امیدوار هستم که از این درس ها فایده به دست آورده باشید. جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.